اگر نعمت خداوند درش توانمندی هست و خاصیت هر نعمت مفید بودن است، این را بدانیم که خاصیت هر معصیت و گناه مضر بودن هست، غیر مفید بودن هست. محال است چیزی خداوند اون را معصیت معرفی کند و حرام اعلام کند و خیلی در اون نهفته باشد. اگر خیلی در معصیت و حرام بود، خداوند اون را معصیت و حرام معرفی نمی کرد. خداوند رضایتش را در حلال خودش قرار داده و خشم و غضبش را در حرام قرار داده، ممنوعیت را در حرام و مباح بودن و حلال بودن را در حلال قرار داده، حلال را عامل نزدیک شدن به خداوند قرار داده و حرام را سبب دور شدن از خداوند. هرچی انسان به حلال خدا نزدیکتر بشود، به خداوند نزدیکتر می شود و هرچی انسان به خدا نزدیکتر بشود، قویتر خواهد شد، توانمندتر خواهد شد. صدر این امت و اول اسلام حاکی این توانمندی است، حاکی این سلامتی است، حاکی اون سعادت هست، حاکی اون رشد هست. در صدر اسلام صحابه چقدر به حلال خدا نزدیک بودن، به مراتب با حلال قصدشون قرب به خداوند بود. در نتیجه حمایت 100% خداوند را برای خودشون و برای جامعهشون و برای حرکت دعویشون و جهادشون و دنیا و آخرتشون از خداوند گرفته بودند. ان الله یدافع عن الذین آمنوا ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. راهی جز تشکر از خداوند نیست. تشکر به خاطر چی؟ به خاطر این همه خیرخواهی. همه نعمتهای خداوند خوب هست، هم مادی هم معنوی. خداوند هیچ تبعیضی بین مال و بین دنیا و آخرت و معنویات و علم و دانش قرار نداده. همون جور که علم محترم است، مال هم محترم است. همون جور که آخرت محترم است، دنیا هم محترم است. همون جور که معنا محترم است، ماده هم محترم است. همون جور که مرد محترم است، زن هم محترم است. همه مکمل یکدیگرند. خداوند که خواسته تو هم دنیا رو داشته باشی هم آخرت، چرا دنیا رو رها کردید؟ خداوند که خواسته هم معنا داشته باشید و هم ماده، چرا ماده رو رها کردید صرفاً به معنا چسبیدید؟ و چرا معنا رو رها کردید صرفاً به ماده چسبیدید؟ اون یکی می شود رهبانیت، این یکی هم می شود بی تقوایی، دوری از خدا و دوری از معنویات و لایبالی و غفلت. تنها راه نجات ما راه شکر است. شکر خدا را به کمال برسانیم. شکر اول و آخر از آن پروردگار است. به فرزندانمون فرهنگ تشکر کردن رو یاد بدیم، بهشون تعلیم بدیم که اولین کسی که باید ازش تشکر بکنیم چه کسی است و نحوه تشکر کردن چطوری است. امشب صدای صلوات بچه های ما از پدرها و برادرهای بزرگتر خیلی صداشون رساتر و آشکارتره. بچه هایی که در صف اول نشستن و صلوات میفرستن، این یک نوع تشکر و ادب است که بچه ها رو تشویق بکنید در صف اول مراسم های خوب و خدایی و ایمانی بنشینن و صدای صلواتشون بلند باشد. اگر بزرگان قوم
که همیشه اظهار عجز می کنند تا دل بزرگان قوم اصلاح نمی شود، جامعه روی نجات و خوشبختی نمی بیند. با شعار دادن جامعه اصلاح نمی شود. در یک روستا هم شاهد عروسی های غیر خدایی و غیر سالم باشیم که جگر و روده همو پاره می کنند و شراب به حلقوم هم می ریزند و بیبندوباری و اسراف و معصیت خدا صورت می گیرد و در همون مناطق هم شاهد عروسی های خوب و پرمحتوا باشیم، همراه ملا همراه غیر ملا، هر طرفی سازی زدن رقصیدیم. مشکلات ما زمانی حل می شود که دل بزرگان قوم، دل ریش سفیدان قوم، دل سرمایه‌داران قوم، دل صاحب نفوذان قوم، دل پدران و مادران، دل تجار، دل ائمه جمعه و جماعات، دل شوراها، اینها متوجه خدا بشود و ترس از خدا در دل اونها ریشه بدواند. هیچ موقع جوانی در خانواده و در جامعه اصلاح نمی شود مگر اینکه بزرگان و پیشوایان اصلاح بشوند. نمی شود که همراه هر دوتا بخندیم، نمی شود که همراه هر دوتا برقصیم، همراه ملاها و مراسم اسلامی صلوات بفرستیم و همراه اونها دستمال بازی بکنیم. اینجا بیایم صلوات بفرستیم و اونجا پول و برگه های هزاری و 2000 بر پیشانی لوتی بزنیم و بعد انتظار داشته باشیم که جوانای ما خوب بشوند با یک مراسم اسلامی. از اون طرف کفران نعمت، از اون طرف تشکر از خداوند. از این درم که رفتیم بیرون همه چی رو فراموش بکنین. به انسان عاقل یک بار گفته می شود اینها همه سرمایه های ما هستند، باید تشکر از خدا بکنیم. آمار کشتشگان تصادف، آمار سکته های قلبی و ایست مغزی که در نتیجه مشکلات در صدر اسلام یک سکته مشاهده نمی شود، چون روح انسان ها آغشته و آلوده به معصیت نبوده که ناامنی ایجاد بکنه و بهش فشار بیاد سکته بکنه. همه در جهاد شهید می شدن. امروز کوچکترین فشار چون از درون توهی هستیم، ایمان نیست که ما را در مقابل مشکلات صامد بکنه، استوار بکنه. کوچکترین فشار بلافاصله دست رو دلمون میذاریم. اگر این دل مملو از ایمان باشه، انا لله و انا الیه راجعون، هیچ مشکلی نمیتواند مؤمنی را متزلزل کند. در تاریخ صدر اسلام محال است که یک مورد پیدا بکنید کسی سکته کرده باشد، کسی خودکشی کرده باشد. همه در جهاد شهید شدن، یا با بیماری یا عمرشون تمام شده، سال خورده شدن، پیر شدن، فوت کردن. ولی امروز در کشور ما سالی 26,000 نفر در نتیجه تصادف میمیرن. از نوروز تا امروز، همش 2 ماه نیست، در همین منطقه شما 12 نفر جوان اکثرا با تصادف موتور، 10 روز در طول 10 روز گذشته در محله ما 3 تا تصادف با موتور شده که 2 نفر به رحمت خدا رفتن، جوان 18 ساله، و یکیشون هم دوباره مرگ مغزی بهش دست داده که گفتن تا 1 هفته بیشتر نیست، یکم پاش خورد شده. اینا سرمایه هستن. اما اونهایی که با مواد مخدر کشته میشن و میمیرن، با مشروبات الکلی، با معصیت خدا، اونهایی که با بی‌آبرویی مرگ ایمانی به اونها دست میده، اونها حدث ولا حرج زیاده. هر معصیت خدا یک مرگ ایمانی است. هر گناهی چه برادری چه خواهری مرتکب بشود، یک گوشه از بدن ایمانی و معنوی تو مفلوج می شود، می میرد. حس ایمانی با هر نکته سیاهی که نتیجه معصیت هست، حس ایمانی و خیرخواهی و خوبی و تقوا را در تو می میراند. کلا بران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. به سبب کسب دستشون دلهاشون رو تاریک کردن و دلهاشون رو میراندن. معصیت خدا دل را میراند. کافی نیست در یک عروسی اسلامی شرکت کنید، 4 بار صلوات هم بفرستید، اما دست از
معصیت خدا در میادین مختلف نکشیم. درس نخوندن یک معصیت خداست، نه تنها شراب خوردن معصیت خداست. جوان که میتونه تحصیل بکنه درس نخونه، جوان که میتونه کار بکنه کار نکنه، گدایی بکنه، اینا همش معصیت خداست. اسراف کردن یک معصیت خداست. عروسی های غیر سالم اجرا کردن یک معصیت خداست. کتابخانه در روستای خودتون نداشتن یک معصیت خداست. پارک نداشتن که بچه ها برن تفریح سالم بکنن معصیت خداست. من نمیگم مسجد نداشتن معصیت خداست، مکتب خانه نداشتن معصیت خداست، پارک و کتابخانه نداشتن معصیت خداست، فضای سر در روستاتون نباشه معصیت خداست، فاضلابتون تو کوچه باشه معصیت خداست، کوچه های تمیز نداشته باشی معصیت خداست. لبخند نزنید معصیت خداست، همیشه اخم باشید. اگر لبخند زدن، پیامبر گفته تبسم و فی وجه اخیک صدقه، لبخند زدن و تبسم کردن و برادر و خواهری رو شاد کردن طاعت خداست. پس لبخند نزدن و اخم کردن و تند برخورد کردن و خشن و تندخو بودن معصیت خداست. باید یک فکری بکنیم.